بسم الله الرحمن الرحیم. امیدوار هستم همتون صحت و سلامت باشین. بازم خوش آمدین. خوشحال هستم که بازم شما را میبینم در درس سوم صنف 12 ما. در این درس بخیر یک ریدینگ داریم که یکی از اسکیل‌های بسیار مهم لسان انگلیسی است. دوستان عزیز، پیش از اینکه بریم به ریدینگ بازم خلاص عرض کنم که ریدینگ یکی از 4 اسکیل‌های مهم لسان انگلیسی است که هر زمان ما شما میخوایم یک لسان را یاد بگیریم باید این 4 اسکیل را داشته باشیم. یعنی بتانیم خوانده بتانیم، نوشته کرده بتانیم، گوش کرده بتانیم و گپ زده بتانیم که سپیکینگ، ریدینگ، رایتینگ و لیسنینگ میشه. و ریدینگ یکی از اونمو اسکیل‌های بسیار مهم است که ما امروز کار میکنیم. اما وقتی که شما میخواین ریدینگ را کار بکنین یا یک چیز را بخوانین، چند نکته که بسیار مهم است شاید در سالهای قبلی شما در ریدینگ خوانده باشین، اما بازم یک کوتاه مرور میکنیم بعد از اون میریم سر اصل موضوع. ما در ریدینگ 3 استیج داریم، یعنی 3 قدم داریم. وقتی که ما بخوایم ریدینگ شروع کنیم ختم کنیم 3 قدم را باید پیش بریم. اول میایم قبل از خواندن که ما میگیم before you read. چی کار باید کنین؟ قبل از اینکه شما بخوانین باید یک کار انجام بدین. بعد از او while you read که ما میگیم while you read، زمانی که شما میخوانین باید چی کار کنین؟ و after reading. after reading قسمت است که بعد از اینکه ریدینگ ختم شد باید چی کار کنین. این 3 کار. حالا میم سر از این. اول before you read. Before you read, make yourself ready to read. And before reading, you think, you make yourself concentrate, and you think about what you're reading, what should we learn, and how to read. Now, in before reading, at least read the title and ask some questions. And I ask you some questions to study this part of the book. Let's see. Look at this question. فرضاً میگم what do you usually do when you're thirsty. وقت شما تشنه هستین چی کار میکنین؟ خب طبعا ما فکر میکنیم وقت تشنه باشیم چی کار میکنیم؟ آب مینوشیم. drink water. یک. اگر ما میگیم when you wash your hand and face what do you need? In addition to soap and shampoo you need water. Water is the most important thing. اینال آب. خب ما پیش خود حدس میزنیم که وقت تشنه هستیم آب نیاز داریم، وقت شستشو میکنیم آب نیاز داریم، وقت ما حتی در زندگی در بسیار موارد است که ما از آب استفاده میکنیم. خب یک نکته ای که ما میگیم این سوال را از خود میکنیم، این در اصل ما را آماده، اینی قسمت است که ما انجام میدیم پیش از اینکه بخوانیم خود را آماده میسازیم که بفهمیم که ما چی کاره در مورد چی میخوانیم. خب طبعا در مورد آب میخوانیم به خاطر که سوال قسم است که ما را در مورد آب متوجه میسازه که تمرکز ما بالای چی شود؟ بالای آب شود. خب بعد از اینکه این کار را کردیم فکرم کردیم آماده شدیم که ما درباره آب میخوایم بخوانیم، در ای شد before reading. خب پیش از اینکه ما بریم به اصل ریدینگ یک سلسله لغات است که ما باید این لغات را بفهمیم تا ای که بهتر بتانیم این ریدینگ که میخوانیم بفهمیم. در اینجا چند لغت است که ما براتون نوشته میکنم، شما میره بگیرین بعد از تلفظ میکنیم با معناش.
surface. خب لغات را در اینجا شما میبینید ما 5 لغت هست. اول dam, reservoir, industry, percentage, surface. وقت به این کلمات را ببینیم، این کلمات است که ما بعدا در ریدینگی که میخوانیم امروز روبرو خواهد شدیم. ولی شما اینجا میبینید دم به معنای بند آب. وقتی ما شما میگیم بند آبگردان، بند آب حداقل. وقتی reservoirs ذخیره، این اصلا میتونیم بگیم که هر جایی که ما شما آب را ذخیره میکنیم روی ذخیره. industry صنعت. percentage فیصدی است که ما شما وقتی میگیم how many percentage. و surface هم سطح. البته میگیم water surface سطح آب، هدف از امو رویش است یا surface of the land خود روی زمین. پس این کلمات است که ما معمولا در این ریدینگ امروز روبرو خواهد شدیم که انشالله این را بفهمین و بعد از او براتون مشکل نباشه. خب حالی میم در بخش دوم while you read، پیش از جریانی که ما میخوانیم دو نکته را متوجه بشین. وقتی که شما یک چیز را ریدینگ میکنین، هیچگاه اگر یک لغت را نمیفهمین در اونجا استاد نشین. اول جمله را تا آخر بخوانین، به هر شکلی که میشه جمله را بخوانین. لغت را اگر نمیفهمین میشه از او تیر شوید و تا آخر، تا جایی که جمله ختم میشه نقطه است اونجا، بعد از او ادامه بدین. متن را تا آخر بخوانین، بعد از او در دفعه اول، در دفعه دوم باز میین کلماتی که نمیفهمین او را اندرلاین میکنین، بعد از او باز دیکشنری تان چک میکنین. خب حالا بیاین ما متن را برای شما میخوانم، شما کتابایتان را ببینین و ما را تعقیب کنین که چه قسم متن خوانده میشه و تلفظ کلمات چه قسم خواهد بود. بعد از او باز میایم سر after reading یا بخش آخریش. خب شما کتابایتان را بگیرین و این متن را بعد از ما تکرار کنین. Page 6, water. Nearly 3/4 of the world is covered by water. The Pacific Ocean has a large surface area than all the dry land on Earth. Unfortunately, this water itself is not good for drinking. It is too salty. However, the water that is evaporated from it by the heat of the sun is not too salty. Tiny drops of fresh water mix with the air and sometimes become clouds in the sky. If the water in the clouds grows too heavy, it falls to earth again. About 4/5 goes directly back into the sea, but if the rain falls on land, the fresh water can be used by the living things there. Most of it, however, either returns to the sea in the rivers or disappears underground. There are several different sources of drinking water. In some areas, dams prevent rivers from returning rainwater into the sea. Reservoirs are formed to provide drinking water all year round. In other places, rainwater drains through the earth's surface and collects in lakes or rivers underneath. Some water under the Sahara Desert in North Africa has lain there for 25,000 years. Other underground water does not lie in one place, but moves slowly downhill over the hard rock. Water like this is used by people to cases, wells, and boreholes, and all over the world. However, the largest source of fresh water has never been used at all. About 90% of all fresh water in the world is in Antarctica. It is unusable because it is remote and it is the form of ice and snow. When the word water is mentioned, nearly everybody first thinks of water for drinking, but actually in some countries people drink only a small percentage of the water they use. In the UK, for example, each person uses an average of about 180 liters of water per day. Of that, only about 3% is used for cooking and drinking.
People use most of the rest for washing dishes, clothes, and themselves, and in the toilet. In industries, water is used for a variety of purposes. It takes 1 liter of water to make 2 kilos of bread. It is used in the producing of electricity and atomic power stations. Of course, it is also used worldwide in the cultivation and irrigation of crops. So water now has a variety of uses. As the population of the world grows, the demand for water will increase too. It may become even more precious than it is today. خب این ریدینگ ما خواندیم. شما هم شاید بعد از ما تکرار کردین و دیدین که یک ریدینگ یا یک موضوع متن در مورد آب بوده. خب حالا بیاین ببینیم که ما از while you read ختم شد. ایره خواندیم که ما چه قسم باید ریدینگ کنیم. وقتی جملات را میخواین، جملاتی که نمیفهمین معنایش اونا را میتونین که اسکیپ کنین برای بار اول و تا آخر متن را خلاص کنین. حالا میم در قسمت سوم after reading که بعد از ریدینگ خواندیم حالا چک میکنیم که چی هست. Then check yourself. Check yourself. خب check yourself بمعنی حالا میم فکر کنین که ما چی خواندیم و چی را باید یاد داشته باشیم. یک تمرین هست. یک قسمت شما برای شما کار میکنم به طور مثال. بعد از شما میتونین بیره باقیش کار کنین. در اینجا میگه instruction گوش کن. میگه read the following statements about the passage. Put T for true and F for false ones and write the line number. Write out the correct statement if you put F. 3 کار باید کنین در قدم اول. این جملات را میخوانین اگر true است. در اینجا T اگر غلط است میگن F یا false. دوم امی جمله اگر true یا false است از کجا پیدا کردین؟ پس میرین در متن و نوشته میکنین که لاین چندم خط چندم بود که امی گپا گفته بود که درست است یا نیست. و بعد از اون میاین اگر جمله را غلط نوشته کرده شما جمله درستش هم در پایان نوشته میکنین. بعد به گونه مثال یک سوال است که number 1 sea water is fresh water. sea water is fresh water. گفته که آب بحر آب خوردنی یا فرش آب تازه هست. پس ما در ریدینگ میریم. در اینجا شما میبینین که در گفته که sea water is salty water. اوکی. حالا مثلا اگر ما بگیم که it is too salty لاین چندم میشه 1 2 3 4 5. وقتی شما این پاراگراف اول حساب کنین در خط پنجم شما پیدا میکنین که نوشته است it is too salty یعنی آب بحر گفته که بسیار شور هست. پس ما در اینجا نوشته میکنیم چی؟ false F. و بعد از در پیش لاین نوشته میکنیم لاین 5 خط پنجم و در پایانش نوشته میکنیم که it is too salty بسیار چی است؟ نمکی هست. و مثل ازی شما جملات بعدی را میخوانین و میرین به ریدینگ. اگر درست است T اگر غلط است F میمانین. و نکته آخری یک سوال است که در اینجا برای شما با خاطر که شما را خوب ذهنتان را متوجه بسازه که شما خوبتر بفهمین. این یک سوال میکنه که درک شما را بالا ببره. سوال میکنه که در اینجا میگه how many liters of water does it take to make 10 kilos of bread. چند لیتر آب نیاز است که 10 کیلو به اصطلاح نان را که وزن کردن ساخته شود. شما خوب میفهمین در ریدینگ این را ذکر نکرده. در ریدینگ گفت که 1 لیتر to make 2 kilos. اینا را شما حساب کنین که اگر 1 لیتر 2 کیلو میتونه جور کنه چند لیتر نیاز داریم که 10 کیلو شود؟ شما حتما حساب کردین که 5 kilos. 5 liters of water to make 10 kilos of bread. مثل ازی. و این بود برنامه امروز ما شما. خدا کنه که جلب توجهتان قرار گرفته باشه. تشکر و وقتتان خوش.